شما معشوقه دستمرد شده اید؟ بله و بسیاری زنگ میزدن میگفتن که همین دستمرد قطیر افواد میگرده تو رشت نکنی. آقا میگم من چی رشت کنم؟ شاید در مسکو زن دیگر گرفتند از این خاطر بسیاری از تاجیکان مهاجر میشوند در اونجا زن روس میگیرن. خیلی داشته باشه او شوشه بگیره، ما سید نیستیم. چگونه مرد به شما معقول است که مثلا میخواهید که با او دوباره به شوهر برای مردی که در زندگی امی حیات زندگی ما را شیرین بکنه، در زندگی یک جا باشیم، زندور نباشم فقط بزن. خیزه خیزه نمازی شما یا چه اومکی میرمه رحم درازه یا چه. شریکی برنامه ما هستند شرکت داروسازی صاف سودا. اگر شما خود را فربه یا خراب کردن خواهید و یا موی سر شما میریزد و یا در بدن خود سفید شوی را احساس میکنید، پس به شرکت صاف سودا مراجعت کنید. سلام بینندگان عزیز، مخلصان برنامه چهره آشنا. مهمان نوبتی برنامه ما هستند بانوی هنر، هنرمند خوش صدا و خیلی زیبا محبت حبیب. محبت بانو رو سر اول به استودیو خوش آمدید میگوییم. تشکر که دعوت ما رو پذیرفتید و برنامه ما آمدید و کوشش میکنیم که در هفته برنامه از زندگی پس پردگی و صحنوی شما به مخلصانتون، به هواداران هنرتون معلومات پیشکش کنیم. سلامت باشین. اول درود پایان خود رو به کل شنوندگان میرسونم. به شما هم نیز تشکر زیاد که به این برنامه دعوت کردید. سر بلند می‌ندارم و میخواستم سوال نخستین رو از حیات هنری شما، از آن که کی روی صحنه هنر آمدید و چی شما رو وادار کرد که محض جاده صنعت رو انتخاب کردید؟ راستیگه با من روی صنعت از همین خوردی به دل من پسند بود، با من محقوب بود. وقتی که خورد بودم 4 ساله 5 ساله بودم، اوچم خودش میخواست که رقص کنم، رقصگی کنم که با کمان شدم. وقتی که خیلی سن و سالم رسید، همین طلبه سنفی 7 8 6 بودم، خاله‌ام مهمانی می اومدن، اونجا اول در پیش ما یک رقص میکردم. کدوم میشه میگفت ما باید رقص، خیلی رقص میکردم. بعد همین سال 2009 لیسه مخصوصی رقص برای رقص بود؟ نه، برای محاسب تموم کرده که بوغالتر. بله. با وقتی که همون دانشگاه نمیرفتم، میگریختم رقص انسامبل چمان رقص میرفتم. یکم کس ما نمیفهمه. پای روز پدرم فهمید که درس رو اشتراک نمیکنم. بعد نموندن ما بعد خیلی با شوهر برآمدم. شوهرم دادم 100 بار شکرانه خدا صاحب 3 فرزند. بعد هم خیلی امی دیدیم پسرم که مایده بود، موجه خونه خشتمانم کچیدیم، زرفشان رفتیم. در همین دوشنبه به شوهر برآمدم؟ بله در همین دوشنبه خشتواری پدرم بودم. برفتیم امی زرفشان وقتی وجه در دیگر جور بچه دیگر کچید رفتیم اونجا شدیم. در اونجا ما اون وقتی که حکومت نوحیه فردوسی من اون وقتی متخصص کار میکردم. اون وقتی که اگه 2 فرزند خودسال داشتم، من اون را با بخچم بودم بگم نمیوردم بخونه. یکی همین صنعت هم میخواستم برم. وقتی که شوهرم به مسکو رفتن ما موندیم، اکو وقتی معاش من 203 سومون بود. اون وقتی کدام سال؟ سال 2008 2009. بعد ما موندیم. بعد همین یک تا همین رستوران دعوت کردن مرا. اکم بری که اکم رستوران میگرد رفتم شتنی دعوت کردن رفتیم که من قصیق داد با آواز دوگانم، آواز خودم نه ای ذوقی زیاد بود. با خیلی سرود سرای دادم، خیلی کردم بازی کردم که دیدم در رستوران گفتن زور میخونه بیا کار کن. امریکا ماوش اونجا چشم گشتم که انسان هشت که با همیرم فکری فرزندم کردم که بیا همین طرف خونم کار میکنم. بعد از ساعت تا 5 که در کار کردم، از ساعت 6 تا ساعت 11. بعد هم خیلی کار کردم. همین
دیدم که گفتن که میخونی نقصی من مجبور کردم خدمت من در روی صنعت بگیرم استاد ندارم هیچ کس نه هر کس آموختگیم هر کس خودآموز بله دیدم بعد میره اگر نیست اینستیتوت صنعت هم خوندگی نیستم یا گونچرم پام خیلی موبایل بودم باید کردم یاد گرفتم همش بعد 100 بار شکرانه خداوند میکنم نه توضیح به همین روزو به همین ویا رسیدم. و یاد دارید که اولین بار با کدام ترانه روی صحنه آمدید؟ بله یاد دارم سال 2009 سال 2010 11 بود که وقتی که من بجای در طرف خانه کار میکردم سال 2009 8 مادرم اوچم هیچ کس خانواده ما نمیدونستن پنهانی بله پنهانی بعد یه روز همین ای سلام برو مادم اوچم ای پیشم برو من پروفسور خیلی تو چوکا دیخته محبتی گفتم ها چه خیلی چوکار دیخته تو کجا رفته استی رقصایی گفتم نه اوچه دیرشته نه خدا بگیره گفته اقرات کرده خیلی گفت یعنی کمپیرونه سرم کرد ای افته او سکن خیلی نبینم خیلی قاوچم اقرات کرد بعد یه وقتایی که خیلی بعدی گذشت نمیدونستن که من سرایندگی میکنم شیرین بیگ اگر شیرین بیگ هست بدون شیرین بیگ شریف برنده بدن کووید دوش اول اون کسا پیش برندگی میکردن بختوار یا انسان خوب خیلی دعوت میکردم هر توی مرکمون میمدن و یک اولینی که سرودی که ما سرودیم وای را کلیپ کردیم همی شیرین بیگ که دعوت کردم رد نکردن من کس خیلی هم ندارم هم کس خیلی کلیپ کردیم بروردیم به نام بچه فیض‌آباد بچه فیض‌آباد یک خیلی دوستی نزدیک دارم نورالله میگفتن فیض‌آباد بودن اون کسا بسیار کمک کردن در همین سرود بسیار دستگیری کردن یاردم کردن مرا آهنگ و متن رو کی نوشت؟ آهنگ و متن رحمتلو خوشی میاد؟ رحمتلو نه روز بای متف رحمتلو آهنگش متن سخنش سیراجی عبدالله بودن سیراجی عبدالله بله اون کسا به اون سرودی هم کس خیلی خوندیم برامدیم شیرین بیگ بعد همون در چیش قزقش اومد که وقتی که رستوران خوار ما با اوله وای کردیم دادیم شوهردار کردیم بله همون در طرف خونه اومده شیرین بیگ اوچم اومد ایسن دادم ایسن پدر مادرم بعد دعوت کردن پدر مادر عروسه گفتن خاله جان مبارک میکنیم و با اوچم استاد گفت برای چی بچم خیلی آخه کلیپی ما برو من خیلی کلیپ باید که آخه ما افتای محبت کلیپ کردیم باید کس باید خوندن ما کلیپشون در اشتراک کردیم اوچم خیلی کلیپ تو در رستوران چی کاره گفتم اوچم من ادمینستراتورم آفیسر است نمی هم ماش دگن امی گیردی همون در اوچم را اقارت اوچم خیلی در همه چیز سخت خب خیلی چی کاری کرد نکرد مادرم که شکرانه خداوند میکنم با همون سختگیری همی پای قرض و قوایو رسیدیم یعنی اول زید بودن بله اول زید بودن بعدی که بیمار شدم من کمتر بیماری کشیدم من جراحی شده بودم چند بار بعدی که در همی کنج بالینسه سرود خدای خود میروارم من سرودم بعد یک روز گفتم که اوچم اومد گریه کردم گفتم اوچم هم نمیدونستی چی با گریه کردم گفتم من سروده میخونم همون سروده که رفتم در آهنگش کردم آهنگی سور رو با پایف بودن با سخنوش بسیار عوض کردن سیراج عبدالله همون آهنگی با سه فرزندم من کلیپ کردم برو برداشتونه همون روز دیگه پدر مادر من زید نیستن در سر میتوند که 4 مصرع برای مخلصان از همون ترانه بسرایی همون ترانه که برفتم میتونم خیزه نمازی شما یا چه اومکی میرمه رحم درازه یا چه بیمار شدم چند ساله و چند روزه غم و دردی که سلیم درازه یا چه او بیمار شدم چند ساله و چند روزه غم و دردی که سلیم درازه یا چه غم و دردی که سلیم درازه یا چه و تشکر زیاد
دوام فعالیت خود در روی صحنه همگی چند ترانه پیشکش مخلصان کردید و آلبوم ترانه هایتان را پیشنهاد کردید؟ حالا نه پیشنهاد نکردم. کوشش آلبوم خود پروردنی یکی 17 دقیقه که زیاده از 10 سال نشد که در روی صنعتم همش که مهنت های خودم بودن. همین 17-15 سرود نه که تا حال کسی نمیشناسد. سرودهای شخصی شما که از دیگران نیست نه؟ بله شخصی سرود. ولی از دیگران هم میسرایید؟ بله از دیگران میسرایم، فقط در طربخانه ها. بیشتر از کدام هنرمندان میسرایید؟ از نگینه اشاد روان رو استاد بزرگ صنعتکار خوب بودن. شبنمی سرایو سراینده خوبی خود ما همین کسا میسراییم برای به طربخانه ها و در توی ها بیشتر میسرایید. و شما با دون جوان یعنی دستمراد شریپوف خطا نکنم دویت حجوی نیز سراییدید. پیشنهاد دویت خانی از جانب کی بود؟ ما وقتی که در طربخانه قطعه دستمراد شریپوف کار میکردیم. کدام طربخانه؟ طربخانه الموسی کار میکردیم. بعد یک روز هم هشتگ دیم گفتم دستمراد بیا یک سرودای میخونیم. پروسته برای سورینا پیشنهاد کردن با گفت که مایلی گفت با همون سرودای افتیم با ایده وای بود با وایش بایترک فکر عقیدش که ما بعد بیاییم میخونیم میبروریم. ما خوندیم ده همه جو که سرود ما با همه مشهور شد، به همه پسند آمد، خیلی خوب شد. بعد دویم سرودی که ما بعدی که همه سرودی که ما خوندیم دعوت کردن همی زیفو استودیو سولی نوی برنامه کنسرتی داشتن اونجا دعوت کردن ما خوندیم. بعدی او با چند جو دعوت کردن. بعد سنود گفت که بیا یک سرود دیگه میکنیم. ما پیش الهام رو رفتیم که ای پیش چون آهنگ دیگه روای کردن توپ پروردن. بعد ما یک کسکت سرایدیم. میتونید که 4 مصرع از همون ترانه‌ای که یک جای با دستمراد سرایدید از یکی از اونها 4 مصرع برای مخلصان؟ این همون سرودی که مشهور شدگی بود. مرته بچه کردی دیوانه بیا آخر پیشم نکن بهانه دیگری قفیرم نکن تو مرا گفتی آخر دوستت میدارم تره. بعد وای میگه وای چی میگه؟ سخن بمونه اکل یک بار گوشتم سخنانی که خوندگی. این چند سال قبل بود نه؟ 2 سال؟ بله 2 سال زیاد شده. و وقتی که این دیت ها بر اومد با دستمراد شریپوف بسیاری ها گفتن که گویا که شما با مناسبت عاشقانه دارید، شما معشوقه دستمراد شده اید. بله بسیاری هم خیلی فکر میکردن لیکن نه ما هم کار داشتم قطعی دستمراد. بعد اونی که رفاقتی جمشید میکنن و هم دوستی بهترین ما هست، صنعتکار خوب هستم. بعد وای کس همین سرودی ما را بعد یک روز دستمراد گفت که میره فواد همین سروده بسیار معقول میکنن بیا همین سرود ما قطعا بخونیم. گفته که گفتم که نقص کردی زور خوندیم. بعد 2 زنه 3 زنه خیلی خوندن. بعد بسیاری زنگ میزدن میگفتن که همین دستمراد قطعی رفواد میگرده تو رشت نکنی. آقا میگم ما چی رشت کنم؟ ما هم کریم، ما صنعت کریم از بس که جایی وایش نیسته. خیلی صنعت هم خیلی یک کس دیگه قطعی میخونه خیلی بگیریم یک کس دیگه هم قطعی بخونم. بعد در فکری مردم که همه قطعی ما عشق ورزی میکنیم. نه در یک برنامه در خاطرتان باشد وقتی که دستمراد در برنامه ما با رفاقت زنگ زدن در کنفرانس شما نیز بوده و بله. باغچانا یک جای گفت در خاطرتون است؟ بله من از همونجا پای بردم که شما بین شما چیزی هست شما کنه اکمو شوخی میکنه و تلفن کرد گفت که با من بسیار وقت قطعی رفاقت ما یک جویم میگم رفاقت جون اکو باغچانی ما بیا که هم کنیم جدی و توقعات میکنی یا منه با میسود برس خیلی اپاتو بشین مخنم توقعات نکنم. بعد دستمراد زنگ زد نه تری باغچون اگه چون میبینه اوقات میکنم و میخوام دگونه های باغچان باغچان های دگونه. بله خیلی ما دگونه ما باغچان میگم. و صنعت به شما چی داد؟ بغیر از آنه که مخلص داد
و غیر از اونه که شما رو تا اندازه میان مردم محبوب مشهور کرد، باز چی داد؟ شکرانه به خداوند میکنم که این صنعت فرزندم از زندگیشون بردم. خیلی بسیار چی برای خودم با آموختم. هر کسی که یعنی که میگن که چشم کشیده شد، بسیار مردمی منفی بودن، مثبت بودن، همش ما اونجا حساب کردم. مثلا در بعضی صنعت به بعضی ها شوهر داد، یعنی از صحنه شوهر یافتند، بعضی ها و بعضی ها خانه، در ماشین. و شما از صنعت ماشین، خانه و در، شوهر نصیب نگشت؟ نه رستگاه من روی صنعت فقط زندگی پیش میبرید. زندگی رو تو روی خودم، فرزندان هم خیلی با شکر خداوند صنعت کردم که دیگه دولت هم رفتم اومدم. ای خانه‌ای که داشتم ماشین این همش مرا اولم خودشون وای کرده. کدام کشورهای خارجی سفر نمودید؟ با ترکیه، با قرقیزستان، قزاقستان، مسکو و اینجا سفرهای هنری داشتید؟ بله داشتیم. و میگذاریم به قسمت دوم برنامه، اوید به حیات پس پردگی یا انیخترش اویلوی شما. برای مخلصان خیلی جالب است، میخوان دانن که محبت بانو کی با خواست کی اویلدار شده بودن، به شوهر برآمده بودن؟ سال 2004 پدر مادرم انتخاب کردن. با خواست پدر مادرم با شوهر برآمدم. انتخابی پدر مادرتون؟ بله. شکرانه خداوند میکنم خیلی شوهرم توز انسان خوبه، بچه بد نیسته، صاحب 3 فرزندیم. میفهمم در زندگی، در جده زندگی کس ما را میفهمم، من کس را میفهمم. در دوشنبه به شوهر برآمده؟ بله. خود شما هم در دوشنبه زندگی میکردید؟ بله ما خودم در دوشنبه زندگی میکردم. خشت اولی پدرم بودم. این شوهر اولتون بود؟ بله. و از او صاحب 3 فرزند شده؟ بله صاحب 3 فرزند، چند بچه و 1 دختر. 2 پسر و 1 دختر. فرزندانتون تحصیل میکنن؟ بله کلونیم در هر درشون در مکتبی 86، یک در صنف 10 میکنن. دیمانگیش در صنف 7. دخترچه ما کسر برشکر کتی مادرم نیستن و یک کوچم که تو قم موندن، خواهرم با شوهر بودن، امروی مادرم نیستن و یک صنف 4. و چی باعث گشت که از شوهرتون جدا شده؟ انتخاب پدر و مادر بود، خش و تبار شما بود؟ در این میان چی ناجوری شد که شما از هم جدا شدید؟ نه ما جدا نیستیم، صد برشکر که هم خیلی پای میبرن که ما جداییم. و یا کسی که بسیار وقت مسکوان ای مسکو میبین، همی یک موقت میستن با مسکو میروان. نه همروی زندگی داریم، زندگی میکنیم. شاید در مسکو زن دیگر گرفتن، در زمین خاطر بسیاری از تاجیکان مهاجر میشوند، در اونجا زن روس میگیرن. خیلی داشته باشه او شوارشا بگیره، ما زید نیستیم. رشق نمیکنید از نه رشق واپشه ندارم. باز اول نداشتم، اوجه خودم که همی یا امخته شدم، نمیدونم رشق ندارم. برای که من خودم بسیار وقت، من راست نمیگم دروغ میگم، بسیار کروگ من همه مردکان، من در کروگ مرا ایس دعوت میکنن، اوس دعوت میکنن، ایس دعوت میکنن و کسی میدونه اینجا میشینم این کروگ خیلی اکویان میشنن، ایشا می برادرایان خیلی من خودم اوجه مردک صفت شدم رفتم. اونا رشق نمیکنن از آن که شما در طرف خانه کار میکنید با مردان دیگر؟ تا حالی هیچی گفتگی نیستن من بدونن که در تشکیلی ها به قول خودتون؟ نه تا حالی هیچ سخن کردگی نیستن. ولی من از یک جا شنیدم که شما از شوهر اولتون جدا شده و شوهر دوم کرده اید، انیخترش زن دومی کیم کدوم مرد شده اید؟ نه خطاست. خطا زن دوم نشده؟ نه. برای چی؟ زن دوم میگن که زن دومش زن دوم یک گفتنم بگل که میگن بخت اوله، بخت دوم به ثمره، بخت دوم در بدای راه گذر بده. بخت دوم او قوای نبده. خیلی
این هم بای خداوند چیزی که در پیشونی باشه همون را میبینن. یعنی که زن دیوم نشده این اوضاع عقد ندارم. این اوضاع دروغن. شوهر اولتون رو حالا هم دوست می‌دارید؟ بله خیلی یکدیگر فهمی داریم. جدا نشده؟ نه باز من از یک جو شنیدم که جدا شده، شوهرتون زن دیگر گرفته است. نه اگر زن میگرفت حتما شو میکردم. شو میکردم میگرفتم. یک قیب ما طرف خانه میخونم یک قیب بسیار دما میبینم. رفت شما فهمید که اگر شوهر شما زن گرفته است پنهانی از شما فرزند دارد شما به شوهر میبرید؟ بله میبرید. چگونه مرد به شما معقول است که مثلا میخواهید که با او دوباره به شوهر برایید؟ مردی که در زندگی امی حیات زندگی مرا شیرین بکنه، در زندگی یک جا باشیم، زندور نباشه، فقط بزن باشه. نمیخواید که زن دیوم شوید؟ زندور بزن. این لون هم زنش مردگی هم باشه مایلی که زندور نباشه. زندور نباشه. امی بسیار خیلی همکارم کتی میرفت ساربان صبحان، من کس کتی همکار داشتیم، در توی بسیار وقت میرفتیم یک جا بودیم، همین زندور بود. زنش تلفن میکرد میگفت اومالی دوست مرد کتی خیلی جا میشتیم و زنی تلفن میکرد آخه میگفتم ما همکاریم ایچی باید تلفن میکنن با اورمیده با ما را زنگ بزنن. میگفتم همین اگر شو هم کنم خیلی خدا باشه که شو دارم، اگر همین زن دیگه من باشم زندور نمیگیرم، بیزن نمیگیرم. یعنی نمیخواید که شوهر مردم را آسود کنید؟ بله خیلی. و هر زنی مومن مسلمان با اون خاطری که با شوهر میره که زندگی شیرین داشته باشه، حیاتی خوب داشته باشه، روزگار رو پیش بره. بله ما بخیزیم یک مرده که بخمون جلب کنه بگیریم با اون زنی و بیچاره چی باید؟ بله. و برای شوهر برای اویله شده میتونید که ترک صحنه هنر کنید، دیگر سرود نخونید، تماما در طرف خانه کار نکنید؟ بله شوهری که زندگی هم رو تامین کند، شوهری که ما هم همین ارزو را داریم که در خونه بشینیم مثل زنهای خونشی. بله. به تربیه فرزندان مشغول شوید. خیلی شکرانه خداوند میکنم که فرزندکم نمازکوشم ترک نیستن میخونم. هر بار که جای کار میرم 5 وقت نمازکوش نمیخونم. شکرانه خداوند. خود شما چی؟ خود من میخونم اکن. بعد از طرف خونه میرین؟ بعد از طرف خونه میریم خیلی بیریم بعد میگن که گاه نغمه اصول توبه و گاه نغمه اصول گاه خدا و رسول نگیم. دخترکم خیلی کتاب میخونه. شکر خداوند حقیقتی و چمم. یعنی به خاطر شوهر اویله شده میتونید که ترک صحنه هنر کنید، دیگه سرود نخونید، تماما در طرف خانه ها کار نکنید؟ بله. اگه به هر روزی زندگی چقدر مشکل شده است به همه که شوهر هم که میکنه باید خدمت بچم. از این برمیاد که شوهر شما با قدر ضروری لازمی به شما کمک نمیکنه. اگر 100% شما رو کمک میکرد زندگی شما رو پیش میبرد، شما به کمبودی نمیبودید، باوری دارم که شبانه در طرف خانه کار نمیکردید. فرزندان چیزی نیستن؟ نمیگن که بچه سرود نخون، در طرف خانه کار نکن؟ نه اولا اگه پسر کلان امروز دیگه کم ترزیدن نمیگن اگه خیلی چه من کار کردشم بس کن سنت. یعنی کلان میشود دانشگاه میخواند ختم بعد از کار شاید که دیگر نگذارد که شما روی صحنه باشید. بله ممکن. خداوند خیلی انصاف شما بسیار توفیق و شما. بسیاری از هنرمندان آوازخوانه هایی که در طرف خانه ها کار میکنن، فعالیت میکنن شبانه، اونها رو با قول همچون هنرمندی اصیل و کسبی نمیشمارن. میگن که اونا آوازخوانه های کوچگی و سرکی و با قول خودشون هنرمندانی عیش و عشرت و دوست می‌داشتگی است. شما چی نقطه نظر دارید؟ این گفته های مردم خطا است. هر کسی که در طرف خانه کار میکنن یکون کسایی خرسندشان نمیره و که ای خوب شیرین مونده، ای پیش فرزندان مونده. هر کس برای رزق زندگی که زندگی اولوی پیش بره فرزندان یک چیزی که نقص بخورن بپوشن
این خیال میکنم که این جای هم شرمش نیست هم جای ایزوش نیست. یعنی به خاطر پیش بردن بله. زندگی روزی فرزندان در کدام طرف خانه فعالیت میکنید این زمان؟ این زمان در لذت پیش این روز که دور بودم یک اچین لذت همونجا فعالیت شبانه؟ بله. از ساعتی 6 تا 11 تا 11 شبانه کار میکنید بابا. و توی ها میروید؟ بله. توی معرکه ها نیز دعوت میکنن؟ خیلی دعوت میکنن میرویم ما. و چی نیت و نقشه ها دارید در آینده؟ چه آرزوهایی دارید در دل که تا حال جامعه عمل نکشیدن؟ اولین آرزوی من است که همش برازگی خداوند دستی رسول داشته باشم که پدر مادرم حج رو کنم. همه آرزو دارم. بعد خدم بعد ترک صنعت کنم بشینم. فرزندم هم داخل کنم بخونم. خیلی زندگی. در آخر به مخلصان برنامه ما، به مخلصان خود چی گفتنی دارید؟ چه تمنیات دارید در پیش سال نو است؟ تمام شنوندگویی که ما رو میشنوند تماشا میکنن و این همه در این سال 2020 که کسی که به آرزویش نرسید بگذار در سال 2021 آرزویشون عملی کردن. جامعه عمل بشن. بربریا تمنا دارم چیزی که ندیدن در این سال بگذار در سال آینده ببینن. بله، اون ناخوشی ها و اون پدیده های نامطلوبی که در سال 2020 تمام جهان رو پیگیر بود بگذار که در سال 2021 همگی نیست شوند. خوشی و خوشبختی و خرسندی و فیض و برکت در خاندان هر یک شما تنین انداز گردد. برنامه چهره آشنا بود از کانال تاجیکان گروپ. مهمان ما بودن آوازخوان بانوی خوش‌صدا و خوشخیران محبت حبیب. بار دیگر خوش آمدید. بینندگان عزیز، اگر شما نیز درباره هنرمندی دوست داشته‌تان معلومات گرفتن می‌خواهید، پس بر رقم‌های ایمو یا واتساپ ما 907 748 90 پیام‌های خود را باقی گذارید. خیر تا برنامه‌های دیگر سلامت و موفق باشید.